7 غذایی که آسیب جدی به کبدتون میزنن و میشه گفت دشمن کبد شما هستن. ممکنه در طول روز شما از این غذاها استفاده کنید و از ضررهایی که میتونه برای کبد و بدنتون داشته باشه خبری نداشته باشید. در این ویدیو میخوایم کامل بررسی کردن این 7 ماده غذایی و ضررهایی که میتونه براتون داشته باشه بپردازیم. پس تا آخرین ویدیو با من همراه باشید. درود بر همه فارسی زبانان سرتاسر دنیا. من دکتر امیرحسین ربیعیراد هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از این کانال. بیشتر غذاهایی که در این ویدیو میخوایم بررسی کنیم غذاهایی هستن که در رستوران ها هم استفاده میشن و متاسفانه در خیلی از این رستوران ها چون میان از مواد اولیه با کیفیت خیلی پایین استفاده میکنن ضررهاشو چندین و چند برابر میکنن و خیلی اوقات شده زمانی که شما در بیرون و یا رستوران غذا میخورید بعدش یک احساس سنگینی، بیحالی، بی‌حسی و یا حتی بی‌انگیزگی میکنید و اگر اینها رو در بلند مدت استفاده کنید و رعایت نکنید باعث آسیب‌های جدی به کبدتون از قبیل التهاب کبد، کبد چرب، سیرهوزیس یا آسیب خیلی جدی و پیشرفته به کبد میشه. و اگر بپرسید که خود کبد آیا نمیتونه این تغییراتی که در بدن ایجاد شده رو درست کنه و یه جورایی میشه گفت کبد رو تمیز کنه، ببینید من اینجوری بهتون جواب میدم. بدن سعی میکنه خودش رو تا جایی که میتونه با اون شرایط وقف بده یا حتی اگر یک مریضی، یک باکتری، یک آسیبی به ارگان‌هاش رسیده تا جایی که میتونه خودش رو تعمیر کنه. اما این یک حد و حدودی داره و اگر زمانی که شما از این حد و مرز رد بشید دیگه متاسفانه بدن نمیتونه خودش کاری رو انجام بده و اینجوریه که خیلی از علائم در بدنتون نشون داده میشه. خب خیلی معطل نکنیم و بریم سراغ بررسی کردن این 7 ماده غذایی. مورد اول چیزی نیست جز غذاهای سرخ کردن. اینو میدونیم که روغن و غذاهای سرخ کردنی برامون ضرر دارن، اما این رو هم در نظر داشته باشید اینا هر کدومشون یک کیفیتی دارن. ممکنه کیفیت یک روغن مثلا 100 باشه، 70 باشه، 50 باشه و همینجوری متفاوت باشه و متاسفانه کیفیت روغنی که شما در رستوران ها میبینید و اونها استفاده میکنن اکثر اوقات بسیار پایینه و این باعث افزایش آسیب رسوندن و احتمال آسیب رسوندن به کبدتون میشه. از قبیل روغن هایی که میتونیم بهش اشاره کنیم و ضرر جدی ممکن براتون داشته باشه میتونیم به روغن ذرت، کانولا، تخم کتان و سویا اشاره کنیم. و متاسفانه زمانی که شما به صورت بلند مدت و در طول زندگیتون بیاد از این روغن ها استفاده کنید اونم به مقدار زیاد باعث این میشه که بدنتون به این روغن ها یه جورایی عادت میکنه، تو سلول هاتون میره این موادی که در این روغن ها هست و باعث تغییرات حتی ژنتیکی هم میتونه در بدنتون بشه. علاوه بر اون در رگ هاتون باعث تنگتر شدن رگ ها و کلفتر شدن رگ ها میشه و این قضیه هم میتونه آسیب جدی به ارگان های بدنتون برسونه، خون رسانی رو کمتر کنه و حتی در موارد شدیدتر باعث سکته و یا حتی مرگ هم بشه. اگر دقت کرده باشید زمانی که شما یک سری از مواد غذایی مثل چیپس یا تخمه اینجور چیزها رو میل میکنید هی دوست دارید بیشتر بخورید، این به چه دلیلی؟ تا حالا بهش فکر کردید؟ در یک سری مواد غذایی مثل چیپس و تخمه و چیزهای دیگر میان تقریبا از یک ماده اعتیادآور استفاده میکنن که باعث بشه هی شما دوست داشته باشی ادامه بدی و هی دوست داشته باشی بخوری و در بلند مدت هم یک اعتیادی ممکنه براتون ایجاد کنه. مورد دوم کنسرو های گوشت و کنسرو هایی که در اونها گوشت وجود داره. البته در این مورد منظور من کنسرو تن ماهی نیست و از اون صحبت نمی‌کنم. در این کنسرو ها از نشاسته ذرت، روغن ذرت و همچنین آرد سویا استفاده شده. ببینید زمانی که شما یک کربوهیدرات رو با یک پروتئین ترکیب میکنید باعث ایجاد گلیکاسیون میشه. گلیکاسیون چیه؟ گلیکاسیون زمانی که در بدنتون ایجاد میشه و به سمت بقیه ارگان‌های بدنتون از جمله کبد میره باعث یک سری گیر افتادگی ها و اینکه اون ارگان نمیتونه کامل کارش رو انجام بده میشه. و اگر این گیر افتادگی ها به سمت چشم، قلب و یا حتی مغزتون بره ممکن حتی باعث سکته کردن و یا متاسفانه مرگ هم بشه. مورد سوم پختن گوشت هایی که در اونها از نون استفاده شده. همونطور که در مورد بالا هم گفتیم زمانی که شما کربوهیدرات رو میاد با پروتئین ترکیب میکنید و مخصوصا اون رو با هم دیگه سرخ میکنید باعث ایجاد گلیکاسیون شده و این میتونه همونطوری که توضیح دادیم آسیب جدی به کبد و کلیه و مغز و چشم و قلب و همه این ارگان ها بشه. از مهمترین گوشت هایی که معمولا با نون میپزن که به همبرگر، کوفته ترکی یا حتی کوفته تبریزی هم اشاره کرد. پس تا جایی که میتونید سعی کنید در گوشت از نون استفاده نکنید. مورد چهارم شکل‌ها و ترکیبات متفاوتی مثل پنیر گودا و موزارلا همراه با سیب زمینی و چیپس. شاید خیلی از این غذاها استفاده نکنند یا حتی اونها رو نشناسن، اما دست جوان و رستوران ها مخصوصا چندین ساله که اومدن
از این غذا استفاده کردن و نتیجه خوبی رو هم گرفتن، مشتری زیادی داشتن. اینو میدونیم در رستوران ها و یا شرکت هایی که مثلا چیپس و سیب زمینی تولید میکنن، یا در رستوران که شما میرید سیب زمینی سفارش میدید، یک روغنی هست که در بهترین حالت یه روزی یک بار عوض میشه و ممکنه حتی در بعضی جاها تا چندین روز هم عوض نشه. و زمانی که این روغن عوض نمیشه و هی درونش داره سرخ میشه و هی دارن از اون روغن استفاده میکنن، یه جوری میشه گفت باعث سمی شدن اون غذا میشه و ممکن آسیب جدی به بدنتون و مخصوصا کبدتون بشه. مورد پنجم، سوپ های آماده و کنسروی. در این سوپ ها علاوه بر اون مواد اصلی و ماده زمینه‌ای، یک سری مواد دیگر مثل آرد گندم، شکر و یک سری مواد شیمیایی دیگر اضافه شده. تقریبا میشه گفت در هر یک پاکت از این سوپ ها حدوداً 8 قاشق غذاخوری شکر وجود داره و این میتونه آسیب جدی به بدنتون و مخصوصا کبدتون بزنه و میتونه باعث ایجاد کبد چرب و التهاب کبد بشه. مورد ششم، مواد غذایی که در اونها فروکتوز شربت ذرت بسیار بالاست. ببینید فروکتوز موجود در این ماده با فروکتوز موجود در میوه ها کاملا متفاوته و کلی مواد شیمیایی دیگر به این شربت اضافه میشه و باعث تغییرات زیادی هم در اون میشه. در بیشتر نوشیدنی های شکردار مانند نوشابه، ژله، سس کچاپ، شکلات و بعضی از اونها سس سیب و موارد دیگر هم دیده میشه و خیلی جدی باعث چرب شدن کبد و التهاب اون هم میشه. مورد هفتم و آخر، آفلاتوکسین، ماده که باعث سرطان کبد میشه و بیشتر در آسیا و آفریقا، مخصوصا در افرادی که از موادی مثل کورن فلکس ها که با شیر مخلوط میکنن و میخورن و یا دانه ها و حبوبات هم استفاده میکنن بیشتر دیده میشه. اما اگر شما میخواید کبدتون رو تمیز کنید، یک استراحتی بهش بدید و از آسیب‌های جدی که میتونه به کبدتون زده بشه جلوگیری کنید، حتما سعی کنید این 7 ماده غذایی رو مصرف نکنید و علاوه بر اون بیاید از سبزی‌های مثل شاهی، کلم بروکلی و همچنین خود کلم استفاده کنید تا کبدتون بتونه استراحت کنه و تا حدودی بتونه خودش رو تمیزتر کنه و بتونه برای زندگی بهتر شما کمک کنه. همچنین ما 2 تا ویدیو مرتبط با این ویدیو ساختیم که اون تصویر مشاهده می‌کنید. حتما بهتون توصیه می‌کنم یک سر هم به اون ویدیوها بزنید، چون نکات بسیار ارزشمندی در اون ویدیوها بررسی شده که حتی میتونه به دردتون بخوره. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.